سلام، من نویدم و توی این سری از ویدیوها میخوایم سراغ SQL یا Structure Query Language بریم که به معنی دیتاهای ساختار یافته هستش. در مرحله اول میریم سراغ نصب و بازیابی داده ها که من بهتون میگم چجوری میتونید از چه سایتی یه داده رو به صورت تمرینی دانلود کنید و اونو توی نرم افزاری که قبلا نصب کردید بازیابی کنید که بتونیم کاملا پروژه محور این آموزش رو بریم جلو. توی مرحله بعدی میریم سراغ دستورات select, where, order by و ببینیم کاربرد and, or و not چی هستش. توی ویدیوی بعدیش میریم سراغ insert into و ببینیم داده های نال چی هستن و پس از اون با استفاده از آپدیت چجوری میتونیم اطلاعات موجود رو تغییر بدیم. توی مرحله بعد میریم سراغ دیلیت که برای پاک کردن اطلاعات هستش، سلکت تاب و ببینیم فانکشن یا توابع پرکاربرد توی SQL چی هستن. پس از اون میایم سراغ لایک و وایلد کارت که ببینیم کجا کاربرد دارن و چجوری کار رو برامون آسون تر میکنن. توی ویدیوی بعدی میریم سراغ ساب کوئری که ببینیم چجوری از اطلاعاتی که به دست آوردیم دوباره میتونیم فیلتر کنیم. پس از اون میایم سراغ جوین و یونیون که ببینیم چجوری میتونیم جدول ها رو به هم وصل کنیم و ارتباط بینشون رو پیدا کنیم و نتایج رو از اونا استخراج کنیم و در مرحله آخر از گروپ بای و هاوینگ استفاده میکنیم. توی این سری از ویدیوها ما میخوایم SQL رو از پایه که نه از زیر زمین تقریبا شروع کنیم و تا حد متوسط بریم جلو که برای کارهایی مثل پشتیبانی جوابگو هستش و توی سری ویدیوهای بعدی میریم سراغ آموزش به صورت پیشرفته. در ضمن توی این سری از آموزش ما از نرم افزار SQL سرور استفاده میکنیم که یه تفاوت‌های خیلی کمی با نرم افزارهای دیگه مثل MySQL داره، مثل قسمت ساب کوئری که توی ویدیو بهش اشاره میکنیم. در ضمن یادتون نره که این ویدیو رو لایک کنید، کانال رو سابسکرایب کنید و با زدن دکمه زنگوله از زمان آپلود ویدیو با خبر بشین. امیدوارم که منو همراهی کنید.